دوستان سلام. توی این ویدیو میخوام استراتژی مدل رست اریا کلیرنس رو بهتون آموزش بدم. ببینید این استراتژی در واقع استراتژی خشنکاری هستش. من توی ویدیوی قبلی کانالم استراتژی مدل اریا رو آموزش دادم. آخر این ویدیو براتون این بالا میذارمش که نگاه بکنید. اون ویدیو رو ببینید، این رو در واقع بهتر متوجه میشید. حالا به هر حال ببینید یه وقتایی ما یه قطعه‌ای داریم، میخوایم این قطعه رو خشنکاری بکنیم، برنامه خشنکاری براش بگیریم. ما معمولا میایم ابزار بزرگ انتخاب میکنیم برای قطعه‌مون که زمان ماشین کاریمون بیاد پایین، زمان برنامه‌مون بیاد پایین و زمان ساخت قطعه در نهایت کم بشه و ممکنه اون ابزار زیاد هم پیش میاد که اون ابزار نتونه همه جای قطعه رو ماشین کاری بکنه. فرض بگیرید برای مثلا این قطعه، این هم استراتژی مدل اریا هست. من توی ویدیو قبلی توضیحش رو دادم، الان واردش نمیشم، اون ویدیو رو برید ببینید بعدا. ببینید برای این قطعه من یه ابزار قطر 24، اینجا قطر ابزارم رو میزنم، یه ابزار قطر 24 انتخاب کردم برای ماشین کاری این قطعه و این ابزار قطر 24، خب من بزرگ گرفتم ابزار رو که زمان ماشین کاریم بیاد پایین، ولی این ابزار یه جاهایی نمیتونه بره، توی یه گوشه هایی نمیتونه بره، یه شیارهایی رو نمیتونه واردش بشه. به طور مثال من توی قطعه اگر شیار با پهنای 10 دارم، 10 میلیمتر، طبیعتا ابزار قطر 24 نمیتونه داخلش بره و ماشین کاری انجام بده و نمیره. یا به فرض مثال این گوشه ها رو ببینید، این گوشه ها من اندازه بزنم اینجا، الان این گوشه R6 داره. من بزرگترین ابزاری که میتونم استفاده کنم برای ماشین کاری این قطعه و فینیش اینجا ابزار 12 هستش که R6 داره و R قطعه منم این گوشه 6 هست و اینو در میاره. خب طبیعتا ابزار بزرگتر از قطر 12 وقتی بیاد این داخل بچرخه، این گوشه رو برای من در نمیاره، این ارو برای من در نمیاره. من ابزار 24 انتخاب کردم، پس قطعا اینجا 12 میخوام. بزرگترین ابزاری که در واقع میتونه اینجا رو این ار منو در بیاره 12، من 24 انتخاب کردم، پس طبیعتا اینجا بار مونده، اینجا رو ور نداشته. ببینید همونطور که نگاه میکنید توی این شیارها نرفته، نتونسته بره. اینجور وقتا ما میایم برای ادامه ماشینکاری و ماشینکاری اون قسمت هایی که ابزار قبلی و مسیر قبلی ما، استراتژی قبلی ما نتونسته اونجا رو ماشینکاری بکنه، بتونیم خشنکاری براش بگیریم. اینجور وقتا ما میایم استراتژی مدل رست اریا رو انتخاب میکنیم و داخل اون استراتژی مسیر ابزار قبلی، یعنی خشنکاری که قبلش گرفتیم، یعنی همین برنامه رو بهش معرفی میکنیم. ابزاری که انتخاب کردیم برای ماشین کاری رو هم بهش معرفی میکنیم. بهش میگیم که مسیری که طی شده و ماشین کاری که انجام شده به این شکل بوده، ابزاری که ماشین کاری کرده این ابزار بوده، قطر 24 بوده. حالا ما یه ابزار قطر 10 به طور مثال انتخاب میکنیم و میگیم که در واقع تعریف میکنیم برای استراتژی مدل رست اریا، میگیم که هر مسیری رو که این ابزار قطر 24 نتونسته بره و نتونسته ماشین کاری کنه رو با ابزار قطر 10 ماشین کاری کن یا با ابزار قطر 12 ماشین کاری کن. طبیعتا یه ابزار کوچیک‌تر باید انتخاب بکنیم برای مدل رست اریا که بتونه همه جای قطعه رو ماشین کاری کنه، قسمت‌هایی که نتونسته بره رو بره، داخل شیارهایی که وارد نشده ابزار قبلی بتونه بره. پس ماجرا این شد، ما توی استراتژی رست اریا کلیرنس استراتژی قبلی، خشنکاری قبلی که گرفتیم رو بهش معرفی میکنیم، میگیم برنامه قبلی مسیرهایی که طی شده این هستش، ابزاری که روی قطعه کار کرده قطر 24 هستش، این ابزار قطر 24 من هر جا رو که نتونسته بزنه تو با قطر 10 بزن، با قطر 12 هر جا رو که نتونسته بزنه ماشین کاری بکن. حالا میرم استراتژی رو میارم از اینجا، این قسمت 3D area clearance و model rest area clearance، این استراتژی رو انتخاب میکنم. خب بهتون گفتم این گوشه ها R6 داشت، من
بزرگترین ابزاری که میتونم استفاده کنم قطر 12 هستش. یه قطر 12 میخوام انتخاب کنم براش. از این بالا تنظیماتش رو انجام بدیم با هم. ورک پلن که خب برای ورک پلن هست، ورک پلنم رو انداختم وسط، اینجا چراغش رو روشن میکنم. x وسط، y وسط و z هم روی قطعه. خب این رو قبلا من انتخاب کردم. میام قسمت پایین بلوک هم رو نمیخوام دست بزنم، به همین شکل هستش. ابزار، اینجا میام ابزار انتخاب میکنم. یه ابزار اندمیل انتخاب میکنم به قطر 12. اسمش هم اینجا عوض میکنم E12. تعداد پرهاش هم میتونید اینجا وارد کنید، 4 پر به فرض مثال. میایم پایین بخش لیمیت رو داریم. اینجا بیشترین کاری که ما باهاش داریم و استفادهمون میشه، یکی اینجا تعریف باندری هست که اینجا برای ما چیز نداره، اینجا بهش نیاز نداریم. این قسمت زیاد استفادهمون میشه بعدها. ماکسیموم و مینیموم سطحی که میخوایم در راستای Z ابزار ما حرکت کنه اینجا تعریف میشه. من تو ویدیو قبلی توضیحش رو دادم. به طور مثلا ماکسیموم رو روی 20 بذارم، بالاترین حدی که مسیر ابزار شکل میگیره و ماشینکاری انجام میشه سطح 20 میشه نسبت به ورک پلنی که فعال هستش. مینیموم رو به طور مثال منفی 10 اگر بذارم، پایین ترین حد از مسیر که ابزار اونجا حرکت میکنه منفی 10 میلیمتر هستش. از منفی 10 پایین تر نمیره. این بعدا لازمه اون میشه. خب میایم اینجا تنظیمات خود استراتژی. خب اینجا توضیح رو دادم بهتون. ما روی آفست آل میذاریم این گزینه رو. این استایل ماشینکاری ما هستش. روی آفست آل که میذارم تمامی مدل و فرم های مدل رو در نظر میگیره و به شکل اونها حرکت میکنه، به شکل مدل حرکت میکنه. یک گزینه دیگه هست، این هم استفادهمون میشه. کاربرد داره رستر حرکت های خطی هستش در راستای محور X. من روی این گزینه اگر بذارم و کلکولیت رو بزنم، ابزار من در راستای محور X که در این راستا در واقع میشه حرکت میکنه و ماشینکاری رو انجام میده. طبیعتا وقتی من فرم های پیچیده‌ای دارم بهتره که این رو روی آفست آل بذارم که به شکل مدل و به شکل قطعه حرکت بکنه. طبیعتا مسیرهای بهتری شکل میگیره. این جهت ماشینکاری هست. این دوتا فرستکاری موافق و مخالف رو میتونیم اینجا تعیین بکنیم. چون خشنکاری هست برای ما خیلی تفاوت نمیکنه، کیفیت سطح آنچنانی نمیخوایم چون قراره بعدا فینیش بکنیم. این رو جفتشو میذارم روی این، یعنی هم موافق بره هم مخالف. یه ویدیو جدا بعدا میگیرم فرستکاری موافق و مخالف رو توش توضیح میدم خدمتتون. اینجا تولرانس رو داریم، چون خشنکاری هست نیاز نیست خیلی عدد پایینی وارد کنیم، هم 1/10 خوبه. اینجا این رست اریا کلیرنس هم یک جور استراتژی خشنکاری هست. من باید تیکنس بذارم که بعدا فینیش کنم. این تیکنس ها رو هم که توضیحش دادم، مقدار باری که ما میذاریم بمونه هم از دیوار هم از کف برای فینیش کردن و اینکه کیفیت سطح خوبی بگیریم ازش. خب این استپ اوور رو من نسبت به ابزارم باید تعیین بکنم. ابزار من قطرش 12 هست. این مقدار باید تقریبا نصف قطر ابزار باشه یا مقدار بیشتر. نصفش میشه 6. من اینجا عدد 8 رو وارد میکنم. این استپ اوور جابجایی ارزی هست که نسبت به ابزار ما کمتر از ابزار ما حتما باید باشه که بار نمونه بین مسیرهای ابزار. من روی 8 گذاشتم. استپ دانش رو روی 1 هستش. من حالا 1.5 میذارم که برنامه رو سریعتر بگیره. خب این جابجایی ما در راستای محور Z هست. توی استپ دان این قسمت ما مشخص میکنیم که ابزار ما توی هر مرحله چه مقدار باربرداری انجام بده، در هر مرحله چه مقدار از ضخامت از بلوک خام ما رو ماشینکاری بکنه. من اینجا تعریف کردم، گفتم تو هر مرحله به اندازه 1.5 میلیمتر سطح من رو، بلوک من رو بتراش. 1.5 میلیمتر 1.5 میلیمتر یعنی هی میره پایین و میتراشه قطعه هم رو. خب پایین تنظیمات خود بخش رست هستش. خب اینجا من مسیر ابزاری که قبلا طی شده و من میخوام مابقیش رو بزنم، جاهایی که ماشینکاری نشده رو بزنم، بهش معرفی میکنم. خب ما خشنکاری قبلی که گرفتیم استراتژی شماره 1 بوده. من اینجا مسیر 1 رو بهش معرفی میکنم، طول پس 1 رو بهش معرفی میکنم.
خب اینجا ببینید این گزینه detect material thicker than، این مقدار به طور مثال 2/10 اگر اینجا باشه، یک سری گوشه های قطعه ما که بار داره به اندازه 2/10، این مقدار رو ماشین کاری نمیکنه و دیتکت خب به معنی محافظت کردن هستش. در واقع میگه که قسمت هایی از متریال که 2/10 بار داره رو ماشین کاری نکن. خب من این مقدار رو نیاز ندارم، مقدار رو کمش میکنم، میذارم 1/10. این مقدار بمونه که بعدا میخوام فینیش بکنم. این گزینه expand area by، خب اینجا من عددی رو که وارد میکنم، در واقع ابزار من اینجا 2/10 هستش، از 2/10 هر مسیری که براش تشکیل بشه از 2/10 عقب‌تر تا 2/10 جلوتر حرکت میکنه، یعنی از 2/10 عقب‌تر شروع میکنه و تا 2/10 جلوتر ادامهش میده. خب ابزار رو که تول پس رو بهش معرفی کردم، میام پایین آفست رو دارم اینجا گزینه‌های مهمش رو بخوام بهتون توضیح بدم. این قسمت هست، اینا رو توضیحش رو تو ویدیو قبلی دادم، اینجا هم یه اشاره‌ای میکنم. outside in، روی این گزینه اگر قرار بدم ابزار من بیرون قطعه، بیرون مدل میشینه و بعد وارد قطعه میشه. اون 1.5 میلیمتری که در این گزینه استبدان یعنی اینجا وارد کردم، اینجا اون 1.5 میلیمتر رو بیرون قطعه میشینه و وارد میشه. طبیعتا وقتی ابزار و قطعه من دورش خالی هست و فضا دارم، بهتره که ابزارم بیرون بشینه و وارد بشه. اگر داخل قطعه وارد بشه، احتمالی که ابزار من لب‌پر بشه یا بشکنه زیاد هستش، مخصوصا وقتی که جنس ما سخت باشه، متریال ما جنس سختی داشته باشه. پس اگر دور قطعه خالی بود، روبندی نبسته بودین یا چیز خاصی نبود که بخواد ابزار بهش برخورد بکنه، حتما این رو روی این گزینه بذارین outside این که از بیرون وارد بشه. خب پایین قسمت های مهمش این گزینه هست روی استریت باشه، اتصال مسیرهای ابزار رو به هم اینجا مشخص میکنه. روی استریت که باشه مستقیم مسیرها به هم وصل میشن و زمان رو یه مقدار کوتاه‌تر میکنن. این گزینه هستش که مسیر ابزار ما و زمانمون رو بهینه میکنه. میایم پایین قسمت های مهمش رپید موز، اینجا من ارتفاعات ایمنم رو مشخص میکنم، براش تعیین کردم که 10 میلیمتر بالاتر از سطح قطعه من سطح ایمن هستش. اگر خواستی جابجایی با حرکت سریع داشته باشی، با سرعت بالا داشته باشی، حتما 10 میلیمتر بیا بالا و بعد جابجا شو. این گزینه هم 5 هستش، یعنی برای نفوذ کردن از 5 میلیمتر بالاتر نفوذ رو انجام بده. و در ادامه اینجا این گزینه من روی 2 گذاشتمش. روی 2 هست به این معنی هستش که incremental plunge distance، از در واقع هر جا که خواست وارد قطعه بشه از 2 میلیمتر بالاتر شروع میکنه، از 2 میلیمتر بالاتر وارد میشه که به یک بار وارد قطعه نشه و ابزار ما آسیب نبینه. ورود ابزار رو من اینجا مشخص میکنم، روی نان رو پیش‌فرضش میذارم بمونه، نیاز نیست خیلی ورود خاصی داشته باشه. خروجش هم روی نان باشه، یعنی صاف میشینه و صاف بلند میشه. وصل شدن ابزار رو اینجا مشخص میکنم. این رو میذارم روی استبدان، اسکیم و اینکریمنتال. این چی هستش؟ من اینجا یه شرطی، این تیک که فعال باشه و این گزینه دیستنس و این مقدار یک شرطی رو برای من فعال میکنه. به چه معنی؟ به این معنی که اگر جابجایی ابزار من برای وصل شدن به مسیر بعدی، لینک به معنی وصل شدن هستش دیگه، برای وصل شدن به حرکت بعدی مسیری که خواست طی بکنه اگر کمتر از 10 میلیمتر بود، این گزینه بالا رو بخون استبدان، یعنی به اندازه استبدان من همون 1.5 میلیمتر که وارد کردم جابجا شد و بعد حرکت کن. اگر این جابجایی از 10 میلیمتر بیشتر بود، گزینه پایین رو بخون، یعنی اسکیم رو بخون، یعنی بلند شو و به ارتفاع 5 میلیمتر بالاتر. اون 5 میلیمتری که ما اینجا وارد کردیم برای این هستش، این 5 اینجا در واقع کاربرد داره توی اسکیم. 5 میلیمتر برو بالا و بعد جابجا شو که برخوردی با چیزی نداشته باشه و حرکت سیفی داشته باشیم ما. این تعریفش این هست. گزینه هاشو من بعداً گزینه دیگرشو براتون توضیح میدم.
اینجا نقطه شروعمون رو مشخص میکنیم، میتونیم بذاریم روی first point save، یعنی اولین نقطه‌ای که خواست ماشین کاری بشه از همونجا شروع بکنه. نقطه پایانم رو مشخص میکنیم last point save، به این معنی که آخرین نقطه‌ای که کارش رو تموم کرد همونجا بیاد به ارتفاع ایمن و خاموش بشه. feed and speed، اسپیندلمون رو اینجا مشخص میکنیم. دور اسپیندل خب با توجه به جنس قطعه، متریال و ابزار ما مشخص میشه. ابزار ما قطرش 12، اسپیندل 3000 مناسب براش. روی خود دستگاه هم در واقع دکمه هایی داره که میتونید باهاش این رو کم و زیاد بکنید و همونجا اگر نیاز بود کم و زیاد میکنید. قسمت دوم اینجا پیشروی رو ما مشخص میکنیم، فیدمون رو در واقع سرعت ابزار رو. این گزینه هم روی 3000 اگر باشه خوبه. این هم پای دستگاه قابل تغییر هست، اگر نیاز بود کمترش بکنید بذاریدش روی مثلا 2000 2200 یا اگر نیاز بود به هر دلیلی بیشترش بکنید. این سرعت نفوذ ابزار هستش 300 با توجه به فید ما خودش مقداری رو در نظر میگیره، 300 مقدار مناسبی هستش و 3000. این 3000 حرکت با در واقع اسکیم ما هست، مسیرهایی رو که در واقع با به شکل اسکیم جابجا میشه گفتم بهتون، یعنی 5 میلیمتر بالا میاد و بعد جابجا میشه، میاد این گزینه رو میخونه که 3000 عدد مناسبی هستش. و در آخر کلکولیت رو میزنم که برنامه رو بگیره. خب طبیعتا من اینجا انتظار دارم که این شیارهایی که ماشین کاری نشده ماشین کاری بشه. این گوشه های قطعه که ار کوچیک داشت، ار 6 داشت، الان ماشین کاری بشه چون من قطر 12 انتخاب کردم. قطر 12 ار 6 داره، پس این گوشه میتونه حرکت بکنه. این ار رو برای من در میاره. اینجا یک خطایی میده، میگه که یه سری نفوذهایی به داخل ابزار داره که میتونه خطرناک باشه. میتونید که در واقع این رو اگه گزینه‌های دیگه استفاده بکنید که ورود ابزار ایمن‌تر باشه. اینو اوکی رو میزنید، بعداً توضیحش رو میدم که چیکار میتونیم بکنیم براش. خب ببینید این دوتا شیار رو اگر خاطرتون باشه ابزار قبلی وارد نشده بود و اینجا وارد شده و این دوتا شیار رو برای من ماشین کاری کرده. این گوشه ها رو که عرض کردم خدمتتون ابزار وارد نشده بود، ابزار قبلی که خودش 24 بود. ابزار 12 چون میتونست این ار رو در بیاره، این گردی رو در بیاره، وارد شده و این ار من رو دقیق در آورده. این ار من اینجا در آورده، اینجا این گوشه های قطعه رو ماشین کاری کرده، این گوشه ها رو ماشین کاری کرده، این گوشه ها ماشین کاری شده، اینجا ماشین کاری شده. این قسمت ها تمام جاهایی که ابزار 12 میتونسته حرکت بکنه و ابزار 24 حرکت نکرده و ماشین کاری نکرده، توی مسیر قبلی استراتژی قبلی ماشین کاری شده. و در واقع کاربرد رست اریا کلیرنس همین بود، ماشین کاری قسمت هایی که در خشنکاری قبلی انجام نشده و بار مونده. ممنون که با ما همراه بودید. شب و روزتون خوش.